درود بینندگان عزیز، سوالات تاجیکستان و جهان را از استودیوی مرکزی رادیو آزادی پیشنهاد شما میکنیم. من شعله گلخواجه هستم و نخست توجه نمایید به سرخط موضوع برنامه امروز 26 می. توی سور در دوره وبا مزه ندارد و دستور نوی کمیته دین وابسته به برگزاری مراسم‌های عروسی در زمان کووید 19. دعوت به عمل می‌آوریم که این نکته را بسیار جدی بگیرند و تا به اعتدال آمدن وضع از برگزار نمودن معرکه‌های دست جمعی از جمله توی‌های دامادی عروسی خودداری بنمایند. در جستجوی معلومات مهاجران تاجیک در مسکو در سفارت را میکوبند. سفارت میگوید زنگ زنید. و در تاجیکستان قبرها را بیشتر و بیشتر میکنند. در قزاقستان شماره قبرهای قربانی‌های کووید 19 از آمار رسمی دولتی زیادتر بوده است. شروع میکنم از خبر دیگر. در ولایت مختار کوهستانی بدخشان روای شهروندان را بین ناحیه‌ها محدود کردند. این محدودیت برای ساکنان مناطق دیگر که از سفر به ولایت خود مختار دارند دخل میکند. چون این تصمیم برای پیشگیری از سرایت کرونا ویروس گرفته شده است. کارمندان ساحه تندرستی و حکومت ولایت استثنا میباشند. در پی پنهان شدن بیماری کرونا ویروس در تاجیکستان هزاران نفر از زادگان ولایت مختار کوهستانی بدخشان به این منطقه پناه بردند. این احتمال وجود دارد که در میان آنها افراد گرفتار به کرونا ویروس نیز بودند. وزارت تندرستی بار آخر روز 4 می گفته بود که در این ولایت 7 نفر به کووید 19 مبتلا شدند. کمیته دین و تنظیم رسم و مراسم ها در تاجیکستان به مقامات محلی کشور دستور داده است برای یک مدت به برگزاری مراسم های عروسی به ساکنان اجازه ندهد. گفته می شود گذراندن توی سور تنها بعد از بهبود وضع مربوط به پنهشوی بیماری کووید 19 امکان پذیر خواهد شد. برای صوفی در این باره گزارش می دهد. کمیته دین و تنظیم جشن و مراسم‌های ملی با ارسال برقیه به مقامات محلی درخواست کرده است که از دادن توصیه‌نامه‌ها برای برگزاری توی معرکه‌ها به ساکنان موقتا خودداری ورزند. این درخواست کمیته دین بر اساس پروتکل و یا صورت جلسه حکومت تاجیکستان و با منظور وضع پاندمی کرونا ویروس در قلمرو کشور صورت گرفته است. از هموطنان عزیز خواهش می‌کنیم و از مقامات وکالتدار در شهر ناحیه‌ها دعوت به عمل می‌آوریم که این نکته را بسیار جدی بگیرند و تا به اعتدال آمدن وضع از برگزار نمودن معرکه‌های دست جمعی از جمله توی‌های دامادی عروسی خودداری بنمایند. اما افرادی که می‌خواهند در این روزها به تأخیر ازدواج کنند اجازه دارند که با بستن عقد نکاح و ثبت نام در اداره‌های عقد نکاح و بدون برگزاری مراسم توی و جمع آمد خانه‌دار شوند. اما ساکنانی که برای توی خانه‌دارشوی فرزندانشان از قبل آمادگی گرفتند حالا نمی‌دانند با چه شیوه ازدواج فرزندانشان را برگزار کنند و یا در صورت غیر تا فرصت مناسب به تأخیر گذارند. تیاری که بگیم ما واقعا بگیم لیکن اکنون نمی‌دانیم که چه میشه. ما هیچی نمی‌دانیم چه میشه چه وضعیت میشه. اگر همه درست شود باشد اجازه شود دیگه سانیتری بوده گفتیم. این دستور در طول یک ماه شریف رمضان بسته طربخانه‌ها مخصوصاً تویخانه‌ها را کاملا برای مشتریان می‌بندد. مسئولان طربخانه‌ها میگویند برای روزهای بعد ماه رمضان از مشتریان فرمایش گرفته بودند و بعد این دستور گراپولی برگزاری توی‌ها را به صاحبانشان برگرداندند. زیان پاندمی کرونا ویروس از این به بعد به مالکان و کارمندان طربخانه‌ها بیشتر می‌شود. ما همین حسابی کاریمان از روی همین توی و همین مرکه است. اندازه‌مان از روی همین فایزه اندازه ایروز همین توی میگذارونیم مثل ضرر میبینیم، ضرر کلان میبینیم. بعد 110 کارگر هم قریب داریم، همونا کمتر با ضرر میبینن، بیکار میمونند. حالا در تاجیکستان که پاندمی کرونا ویروس در حال خروج است، اکثر بازار و مغازه‌های غیر غذایی، کاشانه‌های حسن و مرکزهای تعمیر نقلیات بسته است و درس طالب علمان در مکاتب عالی و میانه قبل از وقت ختم شده است. هزاران نفر تاجران و کارمندان برخی از کارخانه‌های خصوصی بیکار مانده مجبورند در این روزهای بیکاری نیز حق مالیات دولت را پرداخت کنند.
یک گروه مجرم بندمانده توجیک از نزد سفارت توجیکستان در مسکو نوار فرستاده شکایت میکنند. چند روز می شود نه تلفن های سفارت به زنگایشان جواب میدهد و نه کسی از بینای آن به نزدشان میبراید. آنها میگویند میخواهند از طریق هواپیماهای چارتری به وطن برگردند ولی نمیدانند معلومات را از کجا بگیرند. این هم در حالی است که دیروز سفارت توجیکستان در روسیه با نشر یک اعلام گفت بازگردانی شهروندان توجیکستان بر اساس یک نقشه صورت میگیرد و در اول مهاجران اخراج شده را به وطن میفرستند. امروز طریق پرواز خاص از مسکو و یکاترینبورگ تعدادی از مهاجران اخراج شده و تابوت‌ها به تاجیکستان انتقال یافتند. اما معلوم نیست انتخاب 10 نفر دیگر که نیز با پرواز مخصوص به دوشنبه رسیدند چگونه صورت گرفته است. در شرایط همهگیری کووید 19 ساکنان توجیکستان به دیگر شدن طرز گورکنی و دفن فوتیدگان در کشور اشاره میکنند. اگر قبلا در آرامگاه‌ها قبر را بعد مردن نفری میگفتند، حالا به گفته کارمندان قبرستان‌های پایتخت یک بار چند قبر و از پیش آماده می شود. مقامات توجیکستان شماره رسمی قربانیان کووید 19 را تا امروز 46 نفر میگویند. آماری که جامعه و کارشناسان به آن با شبهه می‌نگرند. همین گونه طبق مشاهده ها در قزاقستان نیز ظاهراً شماره قبرهای قربانی‌های کرونا ویروس بیشتر از آمار دولتی بوده است. موضوع را اسکندر خواجه میرزاده ادامه می‌دهد. در یک قبرستانی که در کنار شهر الماتای قزاقستان برای قربانی‌های بیماری کووید 19 اختصاص یافته است، شماره قربانی‌ها بیش از آن است که مقامات قزاقستان تصدیق کرده‌اند. روز 25 می بخش قزاقی رادیوی آزادی دفن 2 جسد را به نوار گرفت که از طرف آدمان با لباس‌های حمایتی به خاک سپرده شدند. در این قبرستان 32 گور نو مشاهده شد. این در حالی است که مقامات قزاقستان میگویند در این جمهوری 10 نفر از کووید 19 به هلاکت رسیده، در شهر الماتا و گرد و اطراف آن یگان کس از کووید 19 وفات نکرده است. قبرستان مذکور در دهه قرائویی واقع در 50 کیلومتری الماتا قرار داشته توسط یک پیراه به 2 تقسیم شده است. با استثنای 2 قبر نو در یک طرف قبرستان 13 قبر مسلمانی و در طرف مقابل آن 17 قبر نصرانی به چشم می‌خورد. شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. در بلاروسیا ماه август انتخابات پرزیدنتی برگزار می شود. الکساندر لوکاشنکو که از سال 1994 رهبری این کشور رو بر عهده دارد تا حال آشکارا نگفته است که برای حفظ کرسی پرزیدنتی تلاش می ورزد. ولی با این هم مخالفین طلب دارند او امکان بدهد شخصی نو سر قدرت بیاید. تفصیلات از طاهری سفر. روز یکشنبه 24 می در شهر مینسک پایتخت بلاروس به نشان اعتراض به پیشبری پرزیدنت الکساندر لوکاشنکو و مقام ریاست جمهوری بیش از 1000 نفر گرد همایی برپا کردند. تا کنون لوکاشنکو 5 بار پرزیدنت بلاروس انتخاب شده است. انتخابات پرزیدنتی بلاروس بعدی تخمینا 3 ماه دایر می شود و مقامات هشدار دادند که هر گونه دیگر اندیشی تعقیب خواهد شد. در اعتراض مینسک اشتراکچیان با نظرداشت پاندمی کرونا ویروس اکثرا نقاب داشتند و مسافه اجتماعی را رعایت می‌کردند. صرف نظر از افزایش شماره فوتیدگان از پاندمی کرونا ویروس در بلاروس کرانتین و یا کدام چاره‌های محدود کننده اندیشیده نشده است. در بلاروس طبق آمار رسمی 36000 نفر گرفتار کرونا ویروس یا بیماری کووید 19 شدند و طبق بعضی آمارها نزدیک 200 نفر به هلاکت رسیدند. نظر به گزارش‌های رسیده اعتراض 24 می را سابق داوطلب کرسی پرزیدنتی میکالای ستاشکویچ و بلاگر مخالف حکومت سیرهیت سیکنکوفسکی تشکیل کرده بودند. هر دو تصمیم داشتند در انتخابات 9 август به حیث نامزد پرزیدنتی سبقت کنند ولی مقامات به آنها چنین اجازه را ندادند. سازمان حامی حقوق بشر هیومن رایتس واچ میگوید در بلاروس در فاصله میان 6 و 13 می بیش از 120 اعتراضگر، بلاگران مخالف حکومت، خبرنگار و دیگر منقدان مقامات به حبس گرفته شدند. از زمان سر قدرت آمدن لوکاشنکو در سال 1994 تا امروز یگان انتخابات پرزیدنتی بلاروس از طرف ناظران کشورهای غربی همچون معرکه آزاد و عادلانه ارزیابی نشده است. سال 2004 در یک رفراندوم بلاروس محدودیت انتخاب یک نفر به کرسی ریاست جمهوری را لغو کرد.
بینندگان عزیز، تا این لحظه برنامه موعد محدود شدن روابط در ولایت مختار کوهستانی بدخشان و منع برگزاری مراسم های عروسی در تاجیکستان تا زمان بهبود وضعیت مربوط به کووید 19 معلومات دادیم. از تفاوت شماره قبرهای قربانیان کرونا ویروس با امور دولتی در قزاقستان و اعتراض در شهر مینسک گزارش داشتیم. همچنین از شکایت مهاجران تاجیک درباره زنگ‌های بی‌جواب به سفارت تاجیکستان و نوبت‌پایی بی‌نتیجه در نزد بینای آن یادآوری کردیم. حالا یک آگهی داریم، بعد آن برنامه را ادامه می‌دهیم. با ما بمانید. در ادامه موضوع کووید 19 در تاجیکستان هنوز آخر ماه مارس برای پیشگیری و نظارت سرایت کووید 19 تلفن باوری فعال کرده شد. تنها یک ماه بعد از این مقامات تاجیک وجود این بیماری را در کشور اعتراف کردند. اگر در اول طریق این تلفن به ساکنان اساساً درباره نشانه‌های کرونا ویروس معلومات داده میشد، حالا برخی بیماران را با این واسطه تماس معالجه نیز میکنند. شعلای عبدالله با کار این مرکز از نزدیک آشنا شد. акаҷон як ручка як варақ гиред ман табобатотона мегум нависе. шабнам муродова дар як рӯз тақрибан ба занги 200 нафар посух мегӯяд ва машварати тиббӣ медиҳад. ба ӯ ва ҳамаи ҳамкоронаш дар ин марказ онҳое занг мезананд ки дар худ аломатҳои COVID-19-ро эҳсос карданд ва ё дар робита ба ин беморӣ маълумот гирифтан мехоҳанд. تلفن باوری یا مرکز مشورتی طبی روانی با تشبث وزارت تندرستی و با دستگیری کامرس بانک تاجیکستان در آغاز ماه می پس از رسما اعلان شدن وجود کرونا ویروس در کشور تأسیس یافت. هدف اصلی کار مرکز دادن مشورت و معلومات درباره بیماری کووید 19 بود. اما حالا پزشکانی که به رقم 311 جواب می‌دهند طریق تلفن ساکنان را معالجه می‌کنند و دارو تعیین می‌کنند. шаҳрвандони мо метавонанд бо тавассути WhatsApp, Viber, Imo аксҳои рентгении рақамии худро, аксҳои компютерни томограммаи худро ба мо равона намоянд ва мо табибон ташхис, машварат ва табобат расонида метавонем. حالا در تاجیکستان به سوالهای بیماران و ساکنان کشور درباره بیماری کووید 19 توسط دو رقم 311 و 511 پاسخ می‌دهند. در مرکز پزشکان از سمت و ساحه‌های مختلف جلب شدند، هم دکتران دل و هم آسیب شناس و سرایت شناس‌ها. هنگامی از شهر و ناحیه‌ها یا اینکه ولایت‌ها هنگامی زنگ زدن، باز در اینجا رقم‌های باوری ولایت‌ها، شهرها هستند که ما با آنها رو پیوست می‌کنیم. آنهایی هم هستند که کار این مرکز را در شرایط فعلی برای کمک به بیماران نه چندان مؤثر می‌دانند. اما نرگس قاسمова خبرنگار تاجیک در این مورد یک پیشنهاد دارد. می‌خواستیم مشورت متخصصان نوابسته از تشخیص کووید 19 برآورده شود. مثلا وقتی کودک بیمار می‌شود یا دکتر دندان در کار می‌شود، یگان رقمی باشد که ما توانیم به متخصصان زنگ زنیم و کمک فوری رسانند. حتی اگر کارشان رایگان هم برآورده شود، خوب است. فعالیت مرکزهای مشورتی طبی یا رقمهای باوری برای 3 ماه پیش بینی شدند. ادامه کار آنها از وضعیت و کم یا زیاد شدن بیماری در کشور وابسته خواهد بود. و رحمتالله زویرов رئیس حزب سوسیال دموکرات خواستار اصلاح قانون درباره انتخابات پرزیدنتی تاجیکستان و حقوق بیشتر به مهاجران شد. روز 25 می در این زمینه به رئیس جمهوری و پارلمان 16 پیشنهاد خود را ارائه کرد. بعضی از پیشنهادها وارد کردن تغییرات به قانون اساسی را در نظر دارد. انتظار می رود انتخابات نوبتی پرزیدنتی ماه نوامبر امسال برگزار شود.
بینندگان عزیز، اینجا وقتی برنامه اخباری آزادی به انجام میرسد. تشکر از شما که تا این لحظه ها با ما بودید. خبر و گزارش‌های دیگر رو میتوانید در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org مطالعه کنید و در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب ببینید. فراموش نکنید از آن فردا صبح بر وقت من همه شما رو با خبرهای نو و تازه در نوید بامدادی منتظر خواهم بود. تا فردا خدا نگهداری هر یک شما باشد. خود را احتیاط کنید.